اگه پکیج سرصدای زیادی داره نمیخواد 3 میلیون خرجش کنی، بیا بهت یاد میدم بدون هزینه درستش کنی که از خسارات‌های فردی جلوگیری کنی. سینی جلوی پکیج رو بردار و بیا بالای پکیج، یعنی قسمت فن. اصلا نیاز نیست فن رو باز کنی. با دست که فن رو نگهداری میبینی که صدا قطع میشه و دلیلش از بین رفتن لرزه‌گیراست که تو بازار خیلی سخته. یه تیکه شلنگ سیلیکونی نیاز داری مثل این. اگه نداشتی همین موقت بردار. از روی فن 3 تا پیچ رو بدون استرس باز کن و بیار پایین. شیلنگی که برداشتیم و اندازه 3 تا پیچ میبریم و اینجوری پیچا رو داخلش فرو میکنیم. حالا پیچا رو دوباره مثل قبل روی فن ببند و پکیج رو روشن کن. میبینی که دیگه خبری از سرصدا نیست. اینجا نمیذارم تو سرما بمونی، اگه به کارت میاد پیجو داشته باش.